سلام عرض میکنم خدمت دوستان و دوستانی درخواست کردن دوباره یه درس واسه آهنگ مرغ سحر بذارم و دوستی هم درخواست کرده بود که اون ورژنی که آقای فرهاد خونده بود بهشون یاد بدم و من از اون معذورم، چون به دل من زیاد نچسبید اون ورژن شادروان فرهاد و همین مثلا ورژن اصیلش رو بیشتر دوست دارم من. ولی میتونید شما با همون آکوردها، با آکوردهای مثلا فا و سی بمول و دو، اگه دوست داشتید مثل فرهاد بخونید، یعنی فرقی نظر آکورد زیاد نخواهد داشت. خدمت شما شود که اون دفعه توی ر درس دادیم، اینو چند سال پیش بود، ولی اخیراً به خاطر بساب فکر کنم در گذشت شادروان شجریان دوباره مردم علاقه‌مند شدن به این آهنگ و مرتب درخواست میکنن دوستان یه درسی دیگه هم بذارم. میگن اون درس یاد معمول نبود، درست کجا میداشتی و فلان اینا. واسه این رو سعی میکنم برای تنوع توی یه گام دیگه هم بزنم، توی گام فا میزنم و یه خورده میزنم و یه خورده توضیح میدم. آکورده هم که سعی میکنم فا هست بیشتر، سی بمول هست و دو یا دو هفت. من یه خورده خیلی پیچیده‌اش بکنیم و حالا من ممکنه یه خورده یه جوری بزنم که شاید واسهتون بعضی پیچیده باشه، ولی سعی می‌کنیم ساده‌اش بکنیم. اینجا از سیم پنجم پرده سوم شروع می‌کنیم زیم، بعد میریم پایین، سیم پایینش پس شد دو فا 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 می فا می ره می فا، اینطوری. تو اینجا یه دونه دو هم اول بزنیم بعد به فا، اینطوری. اگه یاد بگیرید آکورد همونجا نگه دارید و انگشتاتون بالا پایین ببرید خیلی خوب میشه. میدونید اینطوری بزنید. آکورد و ملودی رو قاطی میکنیم. حالا
جا فا لا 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 سول فا می ره می ره دو. اینطوری آکورد دو رو میتونیم بگیریم وقتی دو رو میزنیم. حالا قسمت بلبل سبک از میگه از سی بمول. پس بگیم از سی بمول و به لا و به سول تا دو میریم اینجا. دوباره سی بمول، دوباره لا، دوباره سول، لا، بعد فا، بعد سول آزار، بعد دو، روی لا که هستیم میتونید آکورد فا رو بگیریم. آکورد دو، و من دیگه خیلی نوت به نوت نمیگم، میخوام فقط تصویری ببینید که چجوری میزنم، خودتون آزمایش بکنید و یاد بگیرید. خدمت شما شد که میگه بلبل توی گفتم پس کی اف هست، اینطوری از اف شروع کنی باشه. فا سول لا سی بمول و دو ره می فا. یه دونه اکسیدنتال داره روی سی بمول، درسته؟ و سه تا آکورد اصلی که همونطوری گفتم همیشه بنا میشه روی نوت اول و چهارم و پنجم. فا نوت اوله، خدمت شما شد سی بمول نوت چهارمشه و دو نوت پنجمشه. و یه قسمت هایی میتونید بیاین اینجا یه فا بهتون نشون میدم. پس اینجا از سیم سوم اگه پرده پنجم بگیرین نوت دو هست و به فا. فا میشه روی پرده ششم، در حقیقت سیم دوم. این سیم سوم پرده پنجم میشه دو، فا میشه سیم دوم پرده ششم. و یه آکورد اینطوری میتونید بگیرید، فقط این انگشتتون رو بذارید روی این سه تا سیم یه جا بذارید، این انگشت هم بذارید پرده دوم فرت ششم. حالا اینجا یه چیز جالب بهتون بگم، اینجا آکورد روی ملودی پیاده کنید. این آکورد فا رو اینطوری کاملا میتونید بگیرید، الان کن میتونید کوچیک بگیرید، اینطوری فقط کوچیکشو بگیرید، اینطوری کوچیکشو بگیرید، 7 بار باش بگن مثلا اینطوری. میتونید هم بزرگشو بگیرید اینطوری.
خب برای که ملودی و آکورد رو قاطی کنیم باید این سیستم ها رو بلد باشین که فقط یه جا نزنید و حرکت بتونید بکنید. حالا اینجا ببین وقتی بگم که پیش بینی باید بکنین آکوردو بتونین بزنین، به جای که انگوش کوچیک‌تر بذاری اینجا میتونی کنی یه آکورد کامل دو رو میزنی اینجا. پرده میشه خدمت شما هشتم. اگه همون مثل فا بگیرید پرده هشتم میشه دو. در این چه داریم؟ پس دو جا بهتون نشون دادم، هم اینجا هم اینجا، سه جا دقیقا بتونید، هم اینجا بتونید نشون بالا، هم اینجا بتونید نشون واسه همینجا. خیلی خوب، خدمت شما شده. از اینجا که یه گوشه دیگه میدیم ظلم ظالم جور صیاد از نوت دو، بعد از نوت بی فلت یا بگیم سی بمول میکشیش به لا خط میکنم. روی نوت دو ر می فا دو ر می فا سول سول، بعد سی بمول فا خط میشه که میتونی آکوردم بزنید. اینم که ببینم که چی مونده. اونجا میگه این قفس شدنم تنگ و تارم، اینجا بشه از لا شروع کنیم به سی بمول به دو و اینجا دو دیز میزنیم تا نوت اینجا فا میاید.
اینطوری. پس خدمت شما شود که الان 15 دقیقه آردی شد و من سر شما بیشتر در نمیارم، ولی که یه دونه ورژن من دارم قدیم زدم که همین آهنگو زدم و الان یه خورده میزنم، نمیدونم چقدر یادم بیاد دقیق بزنم و که اشتباه بکنم به بزرگواری خودتون ببخشید، ولی سعی میکنم ملودی و آکورد رو قاطی کنم، یه سولو بزنم باش نمیکنم، ولی همه آهنگو سعی میکنم بزنم. ویدیو رو تمام میکنم و انشالله که دوستان کمکی بهشون شده باشه که آهنگ زیبا رو یاد بگیرن. خدا نگهدار.